بسم الله الرحمن الرحیم. یک سلسله دروس در چینل خو یوتیوب درباره تاریخ آل یهود که از صدر اسلام و در زمان رسول خدا و زمان امام علی علیه السلام و حتی در زمان امام حسن و امام حسین اینها چه کردارهای انجام دادن و چه سازش‌های کردن و چطور اینها دمنی حکومت و حکومت اسلامی تاثیرگذار بودن و ایندایرکت بسیار اهدافشون خو اینا پیش بردن و او دشمنی که سیره معصومین نشون میده که اینا کلانترین دشمن اسلام بوده و اسلام هستن. لذا این سلسله دروس را شما فالو کنین انشالله در من چینل از ما، چون که 8 منت 9 منت ویدیو هسته در من فیسبوک اینجا از خاطر وی پی ان 2 3 روز 4 روز 5 روز که टाइम भी लगा कि अपलोड शुना यूट्यूब कम स्पीड से तेज असता व HD क्वालिटी से हम दमनी यूट्यूब असता इंशाल्लाह अतमन तोखकनिन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।